آیا میدانید انسان بیچاره و بی‌نصیب محروم کیست؟ در یک روز 24 ساعت دارد ولی 20 دقیقه وقتش را برای سجده کردن و سرخم کردن برای الله سبحانه و تعالی جدا نمی کند. در 24 ساعت 5 دقیقه وقت خود را برای نماز چاشت جدا نمی کند، حالا اینکه ثواب نماز چاشت برابر به 360 صدقه است. بدتر و از این دیده محرومتر و بیچاره‌تر میدانید که است؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم از صحابگان خود میپرسند که میدانید انسان بینوا و بیچاره و مفلس کیست؟ صحابه ها میگویند انسان مفلس همان نفری که پول و مال ندارد. اما پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند انسان بینوا و بیچاره و بینصیب همان نفری است که روز قیامت نماز خوانده است، روزه داشته است، زکات داده است، ولی یک نفر را دشنام داده است و یک نفر دیگر را تهمت کرده است و یک نفر دیگر را زده است و غیره و غیره و غیره. و روز قیامت الله سبحانه و تعالی ثواب او را گرفته به همان نفرانی که دشنام داده است و زده است و بالای آنها ستم و ظلم کرده است به آنها گرفته می‌دهد. وقتی حسنات او تمام می شود، الله سبحانه و تعالی گناهان آن مظلومان را گرفته بالای او می پرتاید و بالاخره او را به جهنم پرتافته